یکی وطن در حفظ ناموننگ بود. تنگ حال خلق از دستی بلای جنگ بود. در همین ایام در یک روزی پرفیضی بهار، گشنگی با دستی شخشولش را بود از من مدار. با دلی خالی سری پر آرزو بشتافتم، سفره بودی که طبقا را سر کفتم. تازه بودی سفره ها چون سفره پیغمبران، صاف بودی کاسه و دگو طبق شد آسمان. چه جان کنانی حقی جز گهانی من، لک از مادر گرفتم من جوابی به سخن. من به این نکرده باور بازگشتم به قرار، همچو مرغ پای سوختم میدویدم هر کنار. دست بردم این زمان بر صندوق چوبی نمان، بر مشامم ناگهان از دور آمد بوی نان. من از این گونه شایی نو قوایی نو یافتم، چاپا گردان کرده صندوق رو به سوزن کفتم. ریزه نانه نبود آنجا ولیکن بوی نان داد بر جانم حلاوت داد بر جسمم روا. کلان گشتم کنون عالم رسد بر داد من کلان گشتم کنون عالم رسد بر داد من، لیکن بوی معطر کی رود از یاد من.